سلام همه فوتبال دوستان، خیلی خوش اومدید به کانال دوستان فوتبالی و به یه ویدیو فوتبالی دیگه. توی این ویدیو ما می‌خوایم به بررسی در واقع بازی‌های انتخابی جام جهانی تو آسیا بپردازیم، جدول رو نگاه بندازیم و ببینیم که کدوم تیم‌ها در واقع تکلیفشون مشخص شده و صعود کردن به جام جهانی و کدوم تیم‌ها هنوز تکلیفشون مشخص نشده و شانس کدوم تیم‌ها برای صعود به جام جهانی بیشتره. از اونجایی که جام جهانی 48 تیمی شده، توی آسیا هم سهمیه آسیا زیاد شده و خیلی از تیم‌ها که اصلا رنگ جام جهانی هم ندیدن الان میتونن به اون رویاشون در واقع برسن و در اون رویاشون رو محقق کنن. تیمایی مثل عراق و امارات و تیمای از این قبیل که رنگ جام جهانی رو ندیدن خیلی امید دارن که با این افزایش سهمیه بتونن در واقع برن جام جهانی و ما می‌خوایم در واقع جدول رو نگاه بندازیم. سه تا در واقع جدول داریم، گروه A، B و C که سه تا گروه 6 تیمی هست و بازی‌ها هم دو تا بازی بیشتر نمونده. 15 خرداد و 20 خرداد قرار بازی‌ها کلا برگزار بشه و تکلیف تیمایی که طور مستقیم جام جهانی صعود می‌کنن و تیمایی که میرن به مرحله پلی آف تا با هم بازی کنن و در واقع مابقی تیم‌ها تکلیفشون مشخص بشه برای صعود به جام جهانی. و ما می‌خوایم در واقع جدول رو نگاه بندازیم و ببینیم که در واقع این بازی‌ها رو هم پیش بینی کنیم، ببینیم که حالا چقدر از این پیش بینی‌هامون درست در میاد. بازی اول بازی استرالیا با ژاپن هست. جدول گروه سی رو شما دارید می‌بینید که ژاپن با 20 امتیاز توی صدر جدول هست و صعودش مسجل شده به جام جهانی. اما رقابت همچنان شدیده و در واقع دو تا سبزی که مشخص هست، یعنی تیم‌های اول و دوم هر گروه به طور مستقیم جام جهانی صعود می‌کنن و هنوز در واقع چون دو تا بازی مونده هنوز در واقع رقابت شدید بین عربستان و استرالیا برای دوم شدن توی گروه و صعود مستقیم به جام جهانی و ژاپن در واقع با استرالیا داره و استرالیا اگه میخواد که در واقع سودش رو در واقع اون رتبه دومیش رو مسجل کنه باید حتما ژاپن رو ببره. اگه مساوی کنه عربستان رو پشت سر خودش حس خواهد کرد، عربستانی که با بحرین داره بازیش و اگر عربستان بتونه بحرین رو ببره و و استرالیا به ژاپن ببازه اون موقع ممکنه رده دومی استرالیا هم به خطر بیفته. برای همین پیش بینی من برای بازی استرالیا با ژاپن که بازی توی استرالیا برگزار میشه، پیش بینی من در واقع برد استرالیا هست. با اینکه ژاپن تیم چغر و تیم خیلی جنگنده و حرفه‌ایه ولی چون سودش به جام جهانی مسجل شده نمیاد که با تمام توانش بازی کنه و مسلما شاید به خیلی از بازیکنان ذخیره‌اش بخواد حالا میدون بده. برای همین من پیش بینیم در واقع برد استرالیا هست و دیگه اگه بخوایم خیلی سیف به قضیه نگاه کنیم برد مساوی استرالیا، یعنی استرالیا این بازی رو نمیبازه و میاد که ببره که دیگه یه بازی مونده دیگه تکلیفش در واقع مشخص بشه و اون رده دومی خودش رو نگه داره، چون هنوز عربستان پشت سرش هست و اگه ببازه ممکنه رده دومی رو از دست بده. بازی بعدی اندونزی با چین هست که ساعت 17 و 15 دقیقه قرار برگزار بشه و این بازی هم حساسیت خیلی بالایی برای اندونزی داره. اندونزی اگه این بازی رو ببره میشه 12 امتیازی و میچسبه در واقع به استرالیا و عربستان و با توجه به اینکه یه بازی مونده بازی آخر اندونزی هم بذاریم نگاه بندازیم ببینیم با کی هست. اندونزی با ژاپن هست توی ژاپن و بازی خیلی سختیه. اندونزی اگه بخواد شانس داشته باشه برای صعود به جام جهانی باید حتما چین رو توی زمین خودش ببره و چون بازی آخرش بازی خیلی سختیه توی زمین ژاپن هست برای همین این بازی براش خیلی حیاتیه و چین هم با 6 امتیاز در واقع توی آخر رو این رتبه ششم قرار داره و به نظر من اندونزی این بازی رو میبره. اندونزی چین رو میبره برای اینکه شانسش رو زنده نگه داره برای بازی آخر و پیش بینی من توی این بازی در واقع برد اندونزی هست و اگه بخوام دیگه خیلی سیف نگاه کنیم برد مساوی اندونزی و من پیش بینی که اندونزی این بازی رو نمیبازه و چین هم شانس داره اگه ببره میشه 9 و 12 ولی خب خیلی شانسش کمه و من بیشتر در واقع پیش بینی به سمت اندونزیه و حس میکنم اندونزی این بازی رو میبره برای اینکه بتونه از اون بازی آخر هم در واقع بتونه امید داشته باشه برای بازی آخرش. بازی بعدی بحرین عربستان هست. عربستان اگه بخواد در واقع اون رتبه دومی رو از استرالیا پس بگیره باید حتما بحرین رو توی زمین بحرین ببره و پیش بینی من برد عربستان هست و عربستان با اینکه الان حال روز خوبی نداره و خیلی تیمش در واقع توی بحران رفته و توی حاشیه رفته ولی من حدسم اینه که عربستان بحرین رو میزنه و خودش رو نزدیک میکنه به استرالیا و امید داره که استرالیا به ژاپن ببازه و خودش رو در واقع نزدیک کنه به استرالیا و من حدسم اینه که عربستان بحرین رو شکست میده و برای اینکه بتونه تو بازی آخر امید داشته باشه که بتونه مستقیم جام جهانی صعود کنه. بازی بعدی بازی در واقع عمان و اردن هست که در واقع بحرین و عربستان ساعت 19:30 برگزار میشه، عمان و اردن هم ساعت 19:30 برگزار میشه. این بازی در واقع همشون همزمانن. بحرین و در واقع عمان و اردن هم یه نگاهی به در واقع جدول گروه بی بندازیم که عمان الان با 10 امتیاز رتبه چهارمه و اردن با
13 امتیاز تو رتبه دومه. یعنی اگه عمان این بازی رو ببره با اردن هم امتیاز میشه و خیلی شانسش بیشتره برای صعود مستقیم جام جهانی. یعنی عمان و اردن یه جوری بازی فینال گونه هست و براش عمان این بازی خیلی خیلی حیاتیه و اگه بتونه اردن رو شکست بده میتونه در واقع شانس خیلی زیادی برای صعود به جام جهانی داشته باشه. و اگه بازی آخر عمان رو هم ما بریم یه نگاهی بندازیم، عمان بازی آخرش با فلسطینه توی زمین فلسطینی هم که خیلی خوب داره کار میکنه و بازی سختی میشه برای عمان، ولی اگه بتونه اون اردن رو شکست بده با توجه به اینکه بازی آخر اردن با عراق هست میتونه شانسی داشته باشه که حتی مستقیم جام جهانی صعود کنه و اردن و عراق اگه مساوی کنن و عمان بتونه فلسطین رو ببره میتونه مستقیم جام جهانی صعود کنه. برای همین من پیش بینی اینه که عمان این بازی رو نمیبازه، شاید نبره ولی نمیبازه و پیش بینی من برد مساوی عمان یا حالا برد عمان و عمان میاد که صدش رو بذاره تو این بازی که ببره و از اون برم اردن هم خطر رو حس میکنه همچنان. برای همین من حدسم اینه که این بازی به احتمال خیلی زیاد مساوی تموم میشه و بیشتر کفه ترازو به سمت عمان. یعنی حدسم اینه که عمان بتونه اردن رو شکست بده و اگه بخوام دیگه خیلی سیف به قضیه نگاه کنیم برد مساوی عمان و عمان میاد که صدش رو بذاره و اگه ببره میتونه شانسش رو خیلی زیاد کنه برای در واقع صعود به جام جهانی. بازی بعدی بازی امارات ازبکستان هست، ساعت 19:30 برگزار میشه. تو گروه در واقع A هست، تو گروه ایران که این بازی خب ایران که صعودش به جام جهانی تقریبا دیگه تموم شده، مسجل شده و دو تا بازی بیشتر نمونده و بازی امارات ازبکستان یه جور بازی در واقع فینال گونه هست برای در واقع امارات. این بازی هم پیش بینی من اینه که برد مساوی امارات یا برد امارات و امارات در واقع اگه بخواد شانس داشته باشه که بتونه در واقع اگه ببره میشه 16 امتیازی پشت سر ازبکستان قرار میگیره و اگه بخواد شانس داشته باشه که بتونه مستقیم به جام جهانی صعود کنه باید حتما ازبکستان رو ببره و ازبکستان هنوز اون خطر رو حس میکنه و به نظر من این بازی رو امارات نمیبازه و برد مساوی امارات خیلی محتمله یا برد امارات و امارات این بازی رو میاد صدش رو میذاره که ببره و پیش بینی من برد امارات هست یا برد مساوی که اگه ببره میشه 16 و اگه ازبکستان بازی آخر مساوی کنه یا ببازه امارات میتونه مستقیم جام جهانی صعود کنه و بازی آخر ازبکستان و امارات ببینیم با کیا هستن. ازبکستان تو زمین خودش با قطر داره، قطری هم که خب هنوز شانس داره و امارات با قرقیزستان داره که قرقیزستان تیم چبریه. بازی‌های حساسی هم در اصل ولی خب من حدسم که امارات به ازبکستان نمیبازه. بازی بعدی قطر و ایران هست که ساعت 21:15 برگزار میشه و ایران که دیگه صعودش به جام جهانی قطعی شده. قطر اگه این بازی رو ببره هنوز در واقع اون مرحله پلی آف بودنش هنوز تو خطر هست، چون قرقیزستان اگه دو تا بازی رو ببره میتونه از قطر جلو بزنه. برای همین قطر همچنان اون خطر رو حس میکنه. برای همین اگه ایران رو ببره میتونه شانسش خیلی زیاد کنه ولی بعید میدونم ایران این بازی رو ببازه. ولی خب انگیزه‌های قطر برای این بازی خیلی بیشتره. پیش بینی من برای این بازی هر دو تیم گل میزنن، یعنی هم قطر گل میزنه هم ایران گل میزنه این بازی رو و بیشتر میگم انگیزه‌های قطر خیلی بیشتره برای بردن ولی بعید میدونم ایران این بازی رو ببازه و اگه پیش بینی سیف بخوایم حساب کنیم که هر دو تیم گل میزنن به نظر من، یعنی هم قطر به ایران گل میزنه هم ایران. بازی بعدی بازی عراق و کره جنوبی هست که برای عراق این بازی خیلی حیاتیه. توی گروه B عراق الان 12 امتیازی، اگه این بازی رو ببره میشه 15 امتیازی و اگه اردن ببازه به عمان میتونه عراق در واقع بتونه مستقیم صعود کنه به جام جهانی با توجه به اینکه یه بازی هنوز مونده و بازی آخرم اگه بتونه ببره در واقع میتونه دیگه صعود مستقیم به جام جهانی دیگه دست خودشه و اگه اردن نتونه عمان رو ببره عراق ببره میشه 15 امتیازی و اون موقع صعود مستقیم به جام جهانی دست خود عراق خواهد بود. بازی خیلی سختی با کره جنوبی که تقریبا میشه گفت دیگه صعودش به جام جهانی تو مستقیم تقریبا میشه قطعی شده و بازی خیلی سختیه. کره جنوبی هنوز قطعی نشده صعود به جام جهانی ولی خب میشه گفت دیگه صعود میکنه به جام جهانی به طور مستقیم. عراق باید حتما این بازی رو ببره و پیش بینی من برد مساوی عراق هست، برد عراق یا برد مساوی عراق، یعنی عراق این بازی رو فکر نکنم ببازه. بازی بعدی کویت و فلسطین هست که پیش بینی من برای مسابقه برد در واقع فلسطین هست. فلسطین الان چند بازی خیلی خوب داره کار میکنه و با کویتی داره که اوضاعش زیاد جالب نیست. فلسطین الان با 6 امتیاز رتبه پنجمه، اگه دو تا بازیشو ببره میشه 9 و 12 و میتونه امید داشته باشه برای مرحله پلی آف و به نظر من کویت رو میبره فلسطین. پیش بینی من برای مسابقه برد در واقع فلسطینه. دیگه اگه بخوام صفر نگاه کنیم برد مساوی فلسطین. بازی بعدی کره شمالی قرقیزستان هست که این بازی هم به نظر من قرقیزستان میبره. توی گروه در واقع توی گروه A مسابقات یعنی گروه ایران، قرقیزستان اگه این بازی رو ببره میشه 9 امتیازی و اگه بازی آخرش هم ببره میتونه هنوز امید داشته باشه مرحله پلی آف
و من حدسم اینه که کره شمالی رو شکست میده. بازی تو زمین کره شمالی هست ولی من میگم قرقیزستان بازی رو میبره. برد قرقیزستان. و این بازی در واقع بازیایی بودن که 15 خرداد قرار همشون برگزار بشه و بازی‌های بعدی هم 20 خرداد هست. ما می‌ذاریم که این بازی‌ها تموم بشن چون باید ببینیم که تیم‌ها به چه صورت چینش تیم‌ها توی جدول به چه صورت میشه که بتونیم بازی‌های 20 خرداد رو هم پیش بینی کنیم، بازی‌های در واقع دور آخر رو هم پیش بینی کنیم و ببینیم که حالا 15 خرداد چه اتفاقی قرار بیفته، آیا پیش بینی‌هامون درست در میاد یا نه. و میگم تیم‌ها در واقع حساسیت خیلی بالا رفته برای خیلی از تیم‌ها مثل امارات، مثل در واقع مخصوصا گروه در واقع بی مسابقات که در واقع اردن و عراق و عمان اینا فلسطین ها هستن، اینا هنوز حساسیت خیلی بالاه و مشخص نمی‌کنه که کدوم تیم مستقیم قراره به جام جهانی صعود کنه و باید ببینیم که بازی‌های 15 خرداد به چه صورت میشه و بعد بتونیم بازی‌های 20 خرداد رو هم پیش بینی کنیم. ممنونم که تا این ویدیو با من بودید. تا یه ویدیو فوتبالی دیگه شما رو به خدا بزرگ بسپارم.